دوستان حالا ایره کار میکنیم که چه قسم در اینها یک متد کار کنه و چه قسم یک دوست مسیج از طریق ازی نشان دیم هر وقت که چک میشه. حالا بچه ها اینجا نوشته میکنم radio group dot on set on checked changed listener new set on checked changed listener on checked changed listener اینه میره بگیرین یه اتومات جنریت میکنه کوده. حالا از طریق چک آیدی من این آیدی های از این رو چک میکنم. حالا اینجا نوشته میکنم if اگر چک آیدی مساوی با رادیو بطن اگر پرو باشه چکو دوست مسیج کو you are a plus RadioButton pro dot get text to string. بله shift plus انتر میزنیم اتومات پایین میره کرسر. else if checked id مساوی RadioButton اس ای اگر باشه get idش یادتان نره میگیم توست مسیج کو you are a plus دو string کانکتینیت میکنیم از طریق plus سیمبل میگیم RadioButton اس ای تکست داره بگیم فقط نامشه بگی که بگوی you are فلانی داد تو string استارت کردم رن نشده هنوز دوباره رن میکنم. RadioButton حالا من کلیک میکنم بالای سافتویر انجینیر یه واره سافتویر انجینیر میگه. اگر پروگرامر کلیک کنم یه واره پروگرامر. تشکر دوستان. سبسکرایب یادتان نره. ویدیوهای آموزشی ما را اگر خوشتان آمد با دوستانتان هم شریک سازید و نظریات را حتما با ما شریک سازید. موفق باشید. وقت شما خوش.